بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه شارجه، عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد آداب صدقه است. صدقه دادن چه اهمیتی داره و آدابش چیه؟ اولا ما قبل از اینکه در مورد آداب صدقه صحبت بکنیم در مورد اجر و پاداش این عمل و این کار آیات زیادی در قرآن کریم در مورد صدقه آمده و خداوند ما مسلمانان رو تشویق به صدقه دادن کرده و همچنین احادیث بسیاری از رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده که ما مسلمانان رو تشویق به صدقه دادن کرده. اولا خداوند در قرآن کریم در سوره سبع می‌فرمایند و ما انفقتم من شیء فهو یخلفه و ما انفقتم من شیء فهو یخلفه. شما هر چی که انفاق بکنید از هر چیزی، خداوند جای اون رو به شما میده. فهو یخلفه یعنی جایگزینش میکنه. هر چی شما بدید در راه خداوند بدید، انفاق بکنید، خداوند جایگزینش رو به شما میده. یعنی امروز شما مثلا برید یه صدقه بدید، مثلا 100 درهم بدید یا مثلا 10 کیسه برنج بدید یا 10 کیسه آرد بدید، انفاق بکنید به فقرا و مستمندان. 100% خداوند جای این چیزی که شما صدقه دادید به شما برمیگردونه و جایگزینش میکنه. فهو یخلفه یعنی جایگزینش رو به شما میده. و در سوره بقره خداوند میفرمایند و ما تنفقون الا ابتغاء وجه الله و ما تنفقوا من خیر یوفى الیکم و انتم لا تظلمون. یعنی هر اونچه که شما به خاطر رضای الله انفاق میکنید و هر اونچه که شما از خیر انفاق میکنید و در راه خداوند میدید، یوفى الیکم به شما برگردانده میشه، به شما داده میشه. و انتم لا تظلمون و هرگز به شما ظلمی نخواهد شد. خیال نکن که شما اینو میدید دیگه اصلا جایگزینی نیست. نه، شما وقتی که میدید خداوند چندین برابرش رو جایگزین میکنه و به شما میده. در جای دیگری خداوند در همون سوره بقره میفرماند و ما تنفقوا من خیر فان الله به علیم. شما هر کار خیری که انجام میدید، هر انفاقی که انجام میدید، خداوند به اون آگاه و داناست. خداوند میدونه شما چی انفاق میکنید، ناظر و عالم است به اون چی که شما میکنید و انجام میدید. در جای دیگر در سوره بقره باز میفرمایند مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبة انبتت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبة والله یضاعف لمن یشاء والله واسع علیم. میگه خداوند در این آیه مثال میزنه، مثال کسانی که انفاق کننده هستند و انفاق میکنند. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله، مثال کسانی که مالشان و اموالشان رو در راه خدا انفاق میکنند همانند مثال یک دانه هست. که مثل حبة انبتت 7، که این یک دانه انبتت 7 سنابل که 7 خوشه میکنه. یک دونه کاشته میشه، این یک دونه تبدیل به 7 خوشه میشه. که مثل حبة انبتت 7 سنابل، مانند یک یعنی دانه است که 7 خوشه میکنه. فی کل سنبلة 7 خوشه میکنه، در هر خوشه اش فی کل سنبلة 100 حبة 100 دونه هستش. یا کنید یه دونه کاشته میشه، مثلا حساب بکنید یه دونه گندم شما میکارید، این گندم سبز میشه و 7 خوشه میکنه. هر خوشه 100 دونه توشه، 7 100 میشه 700 تا. یعنی شما یه دونه گندم دادید، خداوند 700 دونه به شما برمیگردونه. بعد خداوند باز میفرمه والله یضاعف لمن یشاء، باز خداوند به هر کسی که بخواد بیشتر هم میده. یضاعف لمن یشاء، مضاعفه میکنه برای هر کسی که بخواد. این بستگی به نیت انسانه. چه نیتی شما دارید؟
خداوند بیشتر به شما میده، از 700 برابر هم بیشتر میده. والله واسع علیم. و خداوند علمش واسعه، واسع علیم. پس ما دقت باید بکنیم این امور درش بخیلی نکنیم. هر چقدر ما بخل بورزیم به خودمون بخل ورزیدیم. و از رسول خدا صلی الله علیه و آله روایت است، میفرمایند اتقوا النار ولو بشق تمره. خودت رو از آتش جهنم نگه دار، حفظ بکن، ولو به این که تکه خرمایی باشه. یعنی صدقه بدی به تکه خرمایی. شما هیچی ندارید، یه تکه خرما دارید، همین تکه خرما هم صدقه بده، در راه خدا بند بده. همین تکه خرما باعث میشه که شما رو از آتش جهنم حفظ بکنه. اتقوا النار ولو بشق تمره. خودت رو از آتش جهنم حفظ بکن با انفاق کردن یه تکه خرما، نصف خرما. ولو بشق تمره، نصف خرما. و رسول خدا صلی الله علیه و آله باز در حدیث دیگر میفرماند من تصدق بعدل تمره من کسب طیب ولا یقبل الله الا الطیب فان الله یقبلها بیمینه. میگه کسی که صدقه بدهد به اندازه یک خرمایی که این انفاقی که انجام میده و این مالی که میده از کسب حلال باشد، از درآمد حلال باشد، تجارت حلالی باشه. ولا یقبل الله الا الطیب. میگه و خداوندم هرگز چیز غیر از طیب رو قبول نمیکنه، فقط چیزهای پاک و پاکیزه رو قبول میکنه، چیزهای خبیث و بد رو قبول نمیکنه. میگه فان الله یقبلها بیمینه. خداوند با دست راستش، با یمینش قبول میکنه، تحویل میگیره. ثم یربیها لصاحبه. سپس اون رو پرورش میده برای صاحبش. کما یربی احدکم فلوه. اون چنان که یکی از شما بچه شترش رو تربیت میکنه حتی تکون مثل الجبل، تا اینکه به اندازه یک کوه بزرگ بشه. نگاه کنید شما یه خرما دادید به اندازه یه خرمای، به عدل تمره، به اندازه یه خرمای شما صدقه دادید. خداوند ولی شما از روی اخلاص دادید و این درآمدی که شما کسب کردید درآمد حلال بوده، از تجارت حلال بوده، راه حلال به دست آوردید. خداوند میپذیره، اون رو برای شما پرورشش میده. در حساب پس انداز شما هی زیاد میشه تا اندازه یک کوه بزرگ بشه. و این پس انداز آخرت است. شما در دنیا شب و روز دارید کار میکنید و حساباتون رو، حساب پولتون رو در حساب پس انداز میندازید برای اینکه جمع بشه و زیاد بشه. و این حساب پس انداز آخرت این گونه است. شما هر چی که در راه خدا انفاق میکنید و از روی اخلاص باشه و درآمد حلال باشه، خداوند برای شما اونو پرورش میده، زیاد میکنه تا اینکه وقتی فردای قیامت میاد به اندازه یک کوه بزرگ شما تعجب میکنید این از کجا اومده؟ من که چنین چیزی انجام ندادم، من چنین کاری رو انجام ندادم. بهت میگن که بله این همون تکه خرما یا این همون خرمایی بود که شما در راه خداوند دادید و خداوند برای شما این گونه پرورش داده و بزرگ شده. در حدیث دیگری باز حدیث ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله میگه ما من یوم یصبح العباد فی الا ملکان ینزلان. میگه هر روز صبح که میشه دو فرشته خداوند نازل میکنه اساسا. فیقول احدهما، یکی از اون فرشتگان میگه اللهم آت منفقا خلفا. بار اله اون کسی که انفاق میکنه جایگزینش بهش بده، جاشو بهش بده، براش پر کن. و دومی میگه اللهم آت ممسکا تلفا. بار اله کسی که امساک میکنه و انفاق نمیکنه، بخیل، مالش رو تلف کن، از بین ببر. این نتیجه بخل و یعنی عدم انفاق هست. انسانی که بخیل هست خداوند مالش رو نابود میکنه، از بین میبره. پس ما در فکر انفاق باشیم، به این فکر باشیم که انفاق بکنیم تا اینکه خداوند بر ما انفاق بکنه و برکت بندازه در مالیمون. در حدیث دیگری ما داریم باز رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید صنائع المعروف تقی مصارع السوء والآفات والهلكات و اهل المعروف فی الدنیا هم اهل المعروف فی الاخره. صنائع المعروف یعنی کارهای خوب. انسان کارهای خوبی انجام میده، کارهای خیری انجام میده، این باعث میشه تقی مصارع السوء، انسان رو
از افتادن در مشکلات حفظ میکنه. شما نگاه کنید، میشنوید که فلانی اتفاقی بدی براش افتاد، یه مرتبه تصادفی کرد کل خانوادهش از بین رفت، یا آتش سوزی شد تمام اموالش از بین رفت. خب اینها ما در دنیا میاییم و برای حفظ این اموال دنیوی خودمون میاییم اون رو بیمه میکنیم. مثلا میگه بیمه ماشین، بیمه شرکت، بیمه نفهم مغازه، بیمه کالا، بیمه حتی عمر و اینجور چیزا همه خلاص بیمه میکنن. ولی تو این فکر نیستن که این بیمه ها به دردی نمیخوره. بیمه‌ای به درد میخوره که بیمه آخرت باشه، بیمه خدایی باشه. انسان با انفاق کردنش تمام اموال تمام خودت و فرزندانت و خانوادت رو چی میکنی؟ بیمه میکنی، حفظ میکنی. خداوند به وسیله این انفاق شما رو از افتادن در مهالک و مهلکه ها و آفات و گرفتاری ها نجات میده. و همچنین اتفاقات ناگوار، مسار السوء، اتفاقات ناگوار و ناهنجار. و در دنبال حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله اهل المعروف و اهل المعروف فی الدنیا هم اهل المعروف فی الاخره. و اهل معروف در دنیا همون اهل معروف در آخرت هستند. یعنی اونهایی که در دنیا اهل خیر هستند، اهل انفاق هستند، اهل نیکی و خوبی هستند، همون افرادی هستند که در آخرت هم اونها هستند که اهل خیر و اهل نیکی و خیر هستند. در حدیث دیگری ما داریم پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند احب الناس الی الله انفعهم. بهترین مردم نزد خداوند اون کسی است که با نفع‌ترین است برای مردم، یعنی به درد مردم میخوره، به منفعت مردم، به کار مردم میخوره، یعنی مردم ازش نفعی میبرن و ازش سودی میبرن. پس انسان باید دقت بکنه به دیگران خدمت بکنه. این نیست که انسان حالا خداوند بهش ثروتی میده، پولی میده و فقط به فکر خودش هست. نه، این درست نیست. انسان این مالی که خداوند به شما داده مال الله هستش و خداوند به شما این مال داده که نگاه کنید شما چگونه در این مال تصرف میکنید. آیا فقط به فکر خودتون هستید یا به فکر هم نوع خودتون هم هستید، به فکر اقوام و خویشان و جماعت خودتون هستید؟ هر چقدر شما یعنی به نفع دیگران کار بکنید نزد خداوند محبوب ترید و خداوند بیشتر به شما میده. و تجربه هم اینو ثابت کرده. در دنیا امروز ما داریم افرادی هستن که خیر هستن، خداوند بهشون ثروتی مالی داده و هی انفاق میکنن، به دیگران هم میدن، کمک میکنن، کارهای خیر انجام میدن. وقتی دیدن با کسی واقعا مستمند، محتاج، نیاز به کمک داره، دست میکنن، کمک میکنن، خداوند هم بیشتر بهشون میده. ولی اونی که بخیلی میکنه، بخل میورزه، نیا کنید میشنوید که فلانی ورشکست شد، فلانی شکست خورد، فلانی مالش از بین رفت. همه به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه دست خیر نداره، دست انفاق نداره. خداوند مالش از بین میبره. همون نتیجه دعای همون فرشته است که خداوند هر روز صبح میفرسته 2 فرشته. یکی میگه بارالها به اون کسی که انفاق میکنه جایگزینشو بده، بارالها اون کسی که انفاق نمیکنه مالش از بین ببر. این نتیجهش میشه. و در دنبال حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله و احب الاعمال الی الله عز وجل سرور تدخله علی مسلم. و بهترین عمل نزد خداوند چیه؟ اون کاریه که شما انجام میدید و خوشحالی که برای یک انسان مسلمان شما به وجود میارید. سرور تدخله علی مسلم، خوشحالی که شما در زندگی اون فرد مسلمان وارد میکنید، خوشحالش میکنید. مثلا اون یک فرد مستمند بدبخت گرفتاریا داره، شما دستشو میگیرید، کمکش میکنید، نیازشو برطرف میکنید، خوشحال میشه. این خوشحالی این انسان مسلمان نزد خداوند خیلی ارزش داره. این بهترین عمله. نماز، روزه، زکات اینو واجب انسان باید انجام بده، وظیفته. ولی این یک نوع حس هم نوعی درش هست. هر کس نمیتونه انجام بده مگر اون کسی که خداوند بهش توفیق داده. و به همین خاطر احب الاعمال الی الله هستش. همین
وارد کردن خوشحالی بر یک مسلمان، در دل یک مسلمان. او تکشف عنه کربه، یا اینکه بدبختی گرفتاری ازش دفع بکنی. او تقضی عنه دینا، یا اینکه دینی داره، بدهکاری داره، شما اون بدهکاریشو پرداخت بکنی. او تطرد عنه جوعا، یا انسان گرسنه است، گرسنگیشو برطرف میکنی. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید ولا ان امشی مع اخی المسلم فی حاجة احب الی من ان اعتکف فی المسجد شهرا. میگه و من اگر همراه این برادر مسلمانم برم و نیازش رو برطرف بکنم، کاری داره، مشکلی داره، میاد دنبال من، برادر من این مشکلی دارم، پیامبر صلی الله علیه و آله میگه اگر من به دنبال این برادر مسلمان برم برای رفع این مشکلش، میگه نزد من بهتر، محبوبتر از این که 1 ماه در این مسجد، یعنی در مسجد پیامبر اعتکاف بنشینم. یا که اعتکاف چقدر اجر داره، ولی پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که اگر من دنبال این برادر مسلمان برم، این نیازش رو برطرف بکنم، نزد من محبوبتر از اعتکاف نشستن 1 ماه در مسجدم. و من کف غضبه ستر الله عورته. میگه کسی که خشم و غضب خودش رو کنترل بکنه، خداوند عورتش رو ستر میکنه، میپوشونه. و من کظم غیظه و من کف غضبه، یعنی کسی که خشم و غضب خودش رو نگه داره، یعنی خشمگین، غضب داره، خیلی عصبانیه ولی کاری انجام نمیده، خداوند عورتش رو ستر میکنه. و من کظم غیظا ولو شاء ان یمضیه امضاه. و کسی که خشم خودش رو بخوره، فرو ببرد، و اگرم بخواد کاری بکنه میتونه انجام بده. ملأ الله قلبه رضا یوم القیامه، خداوند دلش رو از رضایت پر میکنه در فردای قیامت. و کسی که همراه برادر مسلمان بره برای برآورده کردن یک نیازش، تا اینکه حتی یثبت حاله، یعنی نیازی داره، کاری داره برای شما انجام بدید، شما رفتید و این حقشو براش گرفتی. اثبت الله قدم یوم القیامه یوم تزل الاقدام. میگه خداوند گام‌های رو استوار میکنه در روزی که گام‌ها چی میشه؟ متزلزل میشه. و این سوء الخلق لا یفسد العمل کما یفسد الخل العسل. میگه بد اخلاقی عمل رو فاسد میکنه اونچنان که سرکه عسل رو فاسد میکنه. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که دنبال صدقه دادن باشیم و به دنبال برآورده کردن نیاز دیگران. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.